با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 92مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و بعد فصلیه اطلاع رسانی تهیه میشه. خب بحث روز این روزا چیه؟ طبق معمول بحثی درباره امام بزرگوار ماست. امام پیرو امام شخصیت امام، اما امام شخص امام بود. امام اول امام، این امام قدیمی امام قطعی امام، فتوای امام، تفکر امام، صدای امام، منابع مربوطه به امام یک اصولی دارد. خط امام سر آشتی نداشت. این ویژگی امام است. هر کسی هر حرفی را که خودش میپسندد به امام نسبت ندهد. بله، امام آقای روح الله خمینی ملقب به امام در سال 1368 در سن 87 سالگی رحلت جانگداز فرمودند و به همین مناسبت هر سال در همین روز رحلت جانگداز ایشون مراسمی برگزار میشه که در اون مراسم بزرگان نظام سخنرانی میفرمایند. هفته پیش هم همین مراسم بود و رئیس جمهور منتخب و آقای بزرگ هر کدوم سخنرانی جداگانه‌ای داشتن که رئیس جمهور منتخب 435 بار در سخنرانیشون گفتن امام و آقای بزرگ هم 832 بار گفتن امام. اما چرا امام تبدیل به موضوع بحث این روزها شده، اونم بعد از 26 سال؟ بعضی اینجور میخوان. امام یک شخصیت محترمی است در تاریخ این کشور. روزگاری بود فعال بود، مفید بود، بعد هم از میان جمعیت رفت و روزگار او تمام شد. احترامش میکنیم، نامشو با تجلیل میآوریم، صرفا همین. خب این چه ایرادی داره؟ این غلط است. این غلط است. تنها مرجع تشخیص غلط از درست هم در کشور ایشون هستن. خلاصه آقای بزرگ به همین بهونه 1.5 ساعت روزه خوند. تحت چه عنوانی؟ اونچه که امروز به شما عرض میکنم تحت عنوان تحریف امام است. تحریف امام. حالا این اصلا چه اهمیتی داره؟ اگر راه امام را گم کنیم یا فراموش کنیم یا خدای نکرده عمدن به کنار بگذاریم، ملت ایران سیلی خواهد خورد. یعنی یا راه امام یا سیلی. این یکی از راههای خود امام بود برای اینکه مردم رو به راه خودش بیاره. حالا ببینیم راه امام چی بود از نظر ایشون که بعضی میخوان تحریفش کنن و چطور میخوان این کار رو انجام بدن. در زمان حیات امام هم برای تحریف شخصیت امام کار میشد. در زمان حیات خود امام، اون موقع که خودشون حی حاضر بودن، چطور میشد آقا همچین کاری کرد؟ از اول انقلاب سعی کرد در تبلیغات جهانی خود امام را به صورت یک انقلابی خشک و خشن از نوع اونچه که در تاریخ انقلاب‌های بزرگ و معروف عالم مثل انقلاب فرانسه، انقلاب مارکسیستی شوروی و بعضی از انقلاب‌های دیگر میشناسیم، از اون نوع معرفی کند. خب مگه امام از چه نوعی بودن؟ لکن مظهر عاطفه بود، مظهر لطافت بود، مظهر محبت بود، مظهر دلداری و دلدادگی بود.
ایشون مظهر محبت بودن؟ مظهر لطافت بودن؟ خوشبختانه برخی از سخنان ایشون در همون زمانی که از دهانشون بیرون می اومده ضبط شده و میشه به اونها استناد کرد تا فهمید ایشون واقعا مظهر چی بودن. اگر ما از اول که رژیم فاسد را شکستیم و این سد بسیار فاسد را خراب کردیم، به طور انقلابی عمل کرده بودیم، قلم تمام مطبوعات را شکسته بودیم و تمام مجلات فاسد و مطبوعات فاسد را تعطیل کرده بودیم و رؤسای آنها را به محاکمه کشیده بودیم و حزب‌های فاسد را ممنوع اعلام کرده بودیم و رؤسای آنها را به سزای خودشون رسانده بودیم و چوب‌های دار را در میدانهای بزرگ برپا کرده بودیم و مفسدین و فاسدین را درو کرده بودیم. این زحمت‌ها پیش نمی آمد. اگر ما انقلابی بودیم اجازه نمی دادیم اینها اظهار وجود کنند. تمام احزاب را ممنوع اعلام می کردیم، تمام جبهه ها را ممنوع اعلام می کردیم. یک حزب و اون حزب الله. صد رحمت به روبسپیر و استالین. البته این مظهر محبت و لطافت از همون شبی که این سخنان رو فرمودن همه اون کارها رو هم آغاز کردن. قلم شکستن، برپایی چوبه های دار در میدان ها و خلاصه برخورد انقلابی با هر صدای مخالفی. خوشبختانه اسناد این کارهای ایشون هم موجوده. واقعا تحریف امام کار غلطیه آقای خامنه ای. در داخل هم بعضی ندانسته بعضی هم دانسته تحریف می‌کردن. حتی زمان حیات خود امام هر حرفی را که به نظرشون پسندیده بود به امام نسبت می‌دادن، در حالی که ارتباطی به امام نداشت. بله، خود ایشون هم میدونن که امام حرف پسندیده نمیزدن. تازه این تحریفات امام در زمان حیاتشون بوده. بعد از رحلت امام هم همین جریان ادامه داشته است. خب حالا این جریان به کجا رسیده؟ یعنی امروز امام رو چگونه معرفی میکنن؟ امروز کسانی میان طبق میل خود و سلیقه خود یک جور امام رو معرفی میکنن. ممکنه در فرداها کسان دیگری بیان بر طبق سلایق دیگری، بر طبق حوادث دیگری که در دنیا پیش میاد مصلحت بدانند امام رو جور دیگری معرفی کنند. بله، خیلی کار بدیه واقعا. مثل خود شما که تمام عکس‌های میر حسین موسوی با امام رو حذف کردین، یا اگر خودتون هم تو اون عکس بودین میر حسین رو یه جورایی با فتوشاپ در آوردین، یا مثلا این عکس لحظه ورود امام که هی به تدریج افراد ازش حذف شدن و اگر همینجوری پیش بره تا 20 سال دیگه شما رو میذارن جای مرتضی مطهری و خیال همه رو راحت میکنن. ولی خب حالا که یکی دیگه اومده و میخواد از ترفند خودتون استفاده کنه، صداتون در اومده. این نمیشه. برای اینکه بفهمیم چرا این نمیشه، بعد از اول بفهمیم که اونا چی میگن راجع به امام. اگر امروز اعتدال میگوییم، اعتدال را از امام آموخته ایم. اگر ما میگوییم امید را از امام آموخته ایم. ایناست که آقای بزرگ میگن این نمیشه. این سخنان رئیس جمهور منتخب مربوط میشه به شب قبل از سخنرانی آقای بزرگ. این نمیشه. چرا نمیشه؟ امام یک اصولی دارد، یک مبانی دارد. چی ان اون اصول امام؟ مبانی امام؟ این اصول رو گزینشی هم نبایستی انتخاب کرد. خیلی خوب.
بفرمایید اون اصول چی هن؟ اولین مطلبی که وجود دارد در امام اثبات اسلام ناب محمدی و نفی اسلام آمریکایی است. پس 2 تا اسلام داریم. بعد اون موقع اینا چه فرقی با هم دارن؟ اسلام آمریکایی در زمان ما و در زمان امام و در همه زمانها تا اونجایی که ما میشناسیم، ممکنه در آینده هم همین جور باشد، 2 شاخه بیشتر ندارد. یکی اسلام سکولار، یکی اسلام متحجر. خدمت برادران بسیجی و سربازان گمنامی که پای برنامه نشستن عرض کنم که اسلام سکولار اصولاً وجود خارجی نداره. سکولار به کسانی گفته میشه که معتقدن قوانین اداره کشور نباید بر اساس دین باشه و این رو در مورد همه ادیان میگن. حالا اگر کسی بیاد همچین موضوعی رو، یعنی سکولاریسم رو، در نظام مقدس مطرح کنه، میشه آمریکایی. آمریکایی هم که دشمن ملته، پس تکلیفش معلوم میشه، خیلی راحت مسئله حل میشه. حالا ببینیم اسلام ناب چیه. اسلام ناب از نظر امام بزرگوار اون اسلام متکی به کتاب و سنت است که با فکر روشن، با آشنایی با زمان و مکان، با شیوه و متد علمی جا افتاده و تکمیل شده در حوزه‌های علمیه استنباط می شود و به دست میاد. یعنی اگر کسی حوزه‌های علمیه نرفته باشد، نمیتواند اسلام ناب را بفهمد یا ترویج کند. اینجور نیستش که روش استنباط مورد توجه نباشد. هر کسی بتواند قرآن را باز کند و اصول حرکت اجتماعی را استنباط بکند. نه، این یک متد دارد، این یک روش دارد، روش علمی دارد که فقط در حوزه‌های علمیه درس میدهند و اگر کسی حوزه‌های علمیه نرفته باشد، نمیتواند اصول حرکت اجتماعی اسلام ناب را بفهمد و به کسی بگوید. حالا اگر یک کسی حوزه‌های علمیه رفته باشد و یه حرفای دیگه بزند چی؟ البته هر کسی هم که اون متد را بلد است، اون روش را بلد است، قادر نیست. باید فکر روشن داشته باشد، باید آشنای با زمان و مکان باشد، باید دشمن را بشناسد، نحوه دشمنی های او رو بداند. توجه کردی؟ یعنی فقط ایشون و کسانی که ایشون رو تایید میکنن میفهمن اسلام ناب که امام میگفت چیه. بقیه یا اصلا صلاحیت ندارن چون حوزه های علمیه نرفتن، یا اگرم رفتن فکر روشن ندارن، آشنایی به زمان و مکان نیستن، دشمن رو نمیشناسن. یکی از اصول امام اتکال به کمک الهی، اعتماد به صدق وعده الهی، که این وعده الهی که برابر با اصول امام باید به صدقش اعتماد کنیم چیه؟ خدای متعال وعده داده است به مؤمنین و کسانی که این وعده رو باور ندارند در کلام خود خداوند لعن شده است. لعن الله علیهم، غضب الله علیهم و لعنهم و اعد لهم. خب حالا باشه، باور میکنیم. وعده چیه؟ وعده رو بگین. اعتقاد به وعده الهی، به صدق وعده الهی که فرموده است ان تنصروا الله ینصرکم. این یکی از ارکان تفکر امام بزرگوار ماست. بله، این رکن واقعا به امام بزرگوار شما کمک کرد. مثلا تو همین جنگ ایران و عراق دائما امام بزرگوار از همین وعده ها میدادن به مردم و میگفتن نه تنها صدام رو شکست میدیم و کربلا رو آزاد میکنیم، بلکه میریم قدس هم میگیریم. نقطه مقابل به دلخوش کنک های دشمنان، مستکبران، قدرت های جهانی مطلقاً نباید اعتماد کرد. این هم در عمل امام، در رفتار امام، در بیانات امام به طور کامل مشهوده. اون که بله،
اما حالا برای خالی نبودن عریضه، شما که خوب مثال میزنین، یه مثال بزنین تا همه با شخصیت امام بیشتر آشنا شن. یک وعده‌ای در مورد پایان جنگ تحمیلی یکی از دولت‌های وابسته با آمریکا داده بود. بحث صدها میلیارد یا هزار میلیارد در میان بود. امام اعتنایی به او نکردن، اعتماد نکردن. از جیب خودشون که نبود، از جیب مردم ایران بود. برای همینم 1000 میلیارد دلار اون موقع رو، یعنی معادل حداقل 10 سال بودجه کل کشور رو نگرفتن و به جنگ ادامه دادن تا جوانهای ایرانی بیشتری رو به کشتن بدن. آخرش هم با امضای یک قرارداد صلح سخیف، اینقدر که خودش اسمشو گذاشت جام زهر، جنگ رو بدون آزادی کربلا و قدس و بدون گرفتن حتی 1 سنت غرامت به پایان رسوندن. مظاهر این ان تنصر الله و ینصرکم هم که الان در کشور کاملا مشهوده. از وضع مشکلات بی‌آبی و محیط زیست کشور بگیر تا گرونی و فقر و بیکاری و اعتیاد که از سر کله مردم داره بالا میره. سوم، اعتقاد به اراده مردم و نیروی مردم، اعتقاد به مردم و مخالفت با تمرکزهای دولتی. برای همین هم تمام سندیکاها و اتحادیه‌های کارگری مردمی رو منحل کردن و تمام کارخونه‌ها و شرکت‌های بزرگ غیر دولتی رو مصادره کردن و دادن به دولت. اعتقاد به مردم و به معنای حقیقی کلمه احترام برای آراء مردم و افکار مردم و تشخیص مردم احترام قائل بود. خیلی اینقدر احترام قائل بود که نگو. همه باید جمهوری اسلامی را بخواهند. اینکه استقلال مملکت را میخواهد در هر مسلکی که هست باید دنبال ملت برد. ملت ما یک پارچه خواهان جمهوری اسلامی است. همه باید جمهوری اسلامی را بخواهند. اگر نخواهند یعنی استقلال کشور را نمیخواهند. برای همین هم امام در کمتر از 2 ماه بعد از سرنگونی حکومت قبلی و خلأ قدرت در کشور یک انتخابات برگزار کردن که بی‌نظیر بود در دنیا، چون فقط یک گزینه داشت: جمهوری اسلامی آری یا نه. کی جرأت داشت بگه نه؟ بعد از این تازه حکومت‌های دیگه و رژیم‌های دیگه یاد گرفتن که میشه انتخابات‌های یک گزینه‌ای هم برگزار کرد. ممکن بود اون چیزی رو که مردم انتخاب میکنن مورد نظر امام در یه موردی هم نباشد، اما در عین حال برای آراء مردم احترام قائل بود. بله، مثل مورد بنی سعد، اولین رئیس جمهور نظام مقدس که با آراء مردم به این مقام رسیده بود. اینقدر امام به آراء مردم احترام میذاشتن که اول یه نخست وزیر بهش غالب کردن، بعدم هی از اختیاراتش کم کردن. آخرش هم که نظرشون به نظر اوشون نزدیکتر نبود، عزلش کردن بدون طی مراحل قانونی. امام طرفدار جدی حمایت از محرومان و مستضعفان بود. برای همینم با اصرار بر ادامه جنگ یک سری از همین محرومان و مستضعفان رو سپرد به برادر محسن رضایی و باقی پاسداران ولایت مدار که هیچ کدومشون هیچ سواد و تجربه نظامی نداشتن تا به کشتن داده بشن، بقیهشون هم از اونی که بودن فقیرتر شن. این روند در حکومت برجای مانده از امام همینجوری ادامه داشته. اینی که از اصول قطعی امام است، طرفداری از مستضعفان. همه باید تلاش کنند که فقر را ریشه کن کنند، همه باید تلاش کنند که محرومان را از محرومیت بیرون بیارند. تلاش میکنن؟ چه تلاشی؟ بیا و ببین، مقبره میسازن برای امام 2 میلیارد دلار. چند صد متر طرفتر بچه‌ها دارن کنار خیابون گل میفروشن، بچه‌هایی که باید تو مدرسه باشن. معاون آموزشی نهضت سوادآموزی میگوید سال گذشته 67,000 دانش آموز پایه اول تا ششم دبستان ترک تحصیل کردند و به حدود 10 میلیون بیسواد جامعه اضافه شدند. 67,000 دانش آموز ابتدایی، یعنی بچه‌های بین 7 تا 13 سال.
بعدش هم ما 10 میلیون بی سواد داریم تو کشور. یعنی نزدیک 15% جمعیت کشور بی سوادن. اینا از مستکبران نیستن ها، از مستضعفان و محرومانن. با مستکبرین امام سر آشتی نداشت. واژه شیطان بزرگ برای آمریکا یک ابداع عجیبی از سوی امام بود. آهان، همه این روزه ها خونده شد تا به اینجا برسیم. شیطان بزرگ آمریکا. امام تا روز آخر نسبت به آمریکا همین احساس رو داشت. عنوان شیطان بزرگ رو هم به کار می برد، هم از بون دندان اعتقاد به این معنا داشت. البته قطعات F-14 های آمریکایی و موشک های فینیکس رو می خرید از آمریکا به چند برابر قیمت. اما خب حالا بگذریم. یکی دیگه از نقاط اصلی و خطوط اصلی تفکر امام، یکی دیگر از نقاط اصلی و خطوط اصلی تفکر امام مسئله استقلال کشور، رد سلطه پذیری. آهان، استقلال کشور و رد سلطه پذیری که معیارش میزان دشمنی ما با آمریکاست. برای اینکه بفهمیم الان که ما خیلی با آمریکا دشمنیم استقلال کشور در چه سطحیه، بعد رجوع کنیم به اخبار کشور. وقتی واردات بی‌رویه نمیذاره شکر از تولید به مصرف برسه. تایر ایرانی رو هم به فهرست قربانیان واردات بی‌نظارت کالاهای چینی و تعرفه ترجیحی برای کالاهای ترکیه اضافه کنید. فولاد هر چقدر هم سفت و سخت باشه زیر بار واردات کمر خم میکنه. در 10 ماه گذشته تقریبا نزدیک به 3,300,000 تن محصولات فولادی وارد کشور شده. رئیس هیئت مدیره انجمن صنایع کشور میگه قاچاق و خریدهای خارجی حساب نشده بلای جون صنعت نساجی کشوره. انگور از شیلی است، گلابی هست از افریقاست، سیب ایتالیا، فرانسه، افریقا، شلیل هست، شلیل ترک، انبه هست، انبه هندی، تمرندی هست از تایلند، پرتقال هست از مصر، لیموی ترش هست از برزیل، لیموی ترش سنگی هست از ترکیه و الی ماشاءالله. بررسی سابقه 23 ساله این خودروساز فرانسوی در کشور نشون میده داخلی سازی قطعات و وابستگی به واردات ساده ترین قطعه ها، حتی پیچ و مهره و همینطور غالب کردن محصولاتی 2-3 برابر قیمت جهانی به ایران از مهمترین سنگ‌اندازی های پژو سر راه خودروسازی ماست. همه اینها رو مدیون استقلال کشور هستیم که امام برامون به یادگار گذاشته و این یکی امام به اون تداوم داده. متاسفانه هستند کسانی که تئوری سازی میکنن برای نفی استقلال کشور. استقلال کشور از نظر ایشون و امام بزرگوارشون یعنی بد و بیرا گفتن با آمریکا، کمک به دشمنان آمریکا، حتی دشمن سازی برای آمریکا به هزینه تحریم شدن مردم ایران و تهیه اجناس آمریکایی مورد نیاز کشور به چند برابر قیمت یا تهیه همون اجناس با کیفیت پایینتر از کشورهای دیگه. خلاصه این آقایون با کارهاشون به تمام اهداف استکبار جامعه عمل پوشوندن. نکنه این آقایون خودشون برای استکبار کار میکنن. از نکات مهم این سخنرانی بنر اصلی سخنرانی بود که یک تفاوت فاحشی با سالهای پیش داشت و آن حذف شعار آمریکا هیچ غلطی نمیتواند بکند بود. از دیگر اتفاقات مهم این مراسم اخلال در سخنرانی رئیس جمهور بود. ما شما امروز میبینید که بنابراین متشکر، بفرمایید. متشکر. که موجب عصبی شدن رئیس جمهور معتدل شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
این والسلام آقای روحانی نشان از این داشت که گرچه به ظاهر این سخنرانی رو به پایان رسوند، ولی در واقع موفق نشد تمام حرفایی که برای این سخنرانی آماده کرده بود رو بزنه. سخنرانی روز بعد آقای بزرگ یه جورایی جواب اون سخنرانی نیمه تمام رئیس جمهور بود. اما قبل از آقای روحانی کسان دیگری هم تلاش کرده بودند که با رجوع به آقای بزرگ و آرمانهای او تذکراتی به آقای بزرگ و حامیانش بدن. قرار بود میزان رأی ملت باشد، نه آنکه چند نفر به جای ملت و به نام ملت تصمیم بگیرند و چنان دایره اراده خود را تنگ کنند که پیشگامان انقلاب و دفاع مقدس نیز خارج از صلاحیت قرار گیرند. قرار بود مجلس با رأی واقعی مردم شکل بگیرد و اصاره فضائل ملت باشد، نه آنکه نمایندگان مردم نیز از صافی نظر و سازماندهی اصحاب قدرت در حکومت بگذرند. قرار نبود فقط در تریبون‌های جهانی مثل سازمان ملل برای نبودن آزادی در آمریکا و اروپا فریاد برآوریم و اشک حسرت بیفشانیم، اما حقوق اساسی و انسانی شهروندان ایرانی را از یاد ببریم. ظاهراً این شیوه رایج یک جریان سیاسی شده است که اگر واقعیت با نگاه و نظریه آنها تطابق نداشت، به جای اصلاح دیدگاه و نظریه خود در صدد نفی و انکار و قلب واقعیت برمی آیند، آنچنان که گویی واقعیت ها باید خود را با دیدگاه اینان وفق دهند. مناسب است آقایان در این جمله معروف استالین که وای به حال واقعیت هایی که با تئوری های ما سازگار نباشند تأمل کنند و به قضاوت تاریخ در مورد وی بنگرند. جمهوری اسلامی مورد نظر امام ذاتی دموکراتیک داشت، به همین دلیل بود که حتی در رفراندوم تعیین نوع حکومت نیز ایشان با عنوان جمهوری دموکراتیک اسلامی از آن رو مخالفت داشتند که این شائبه را به وجود می آورد که گویا جمهوری اسلامی یا اسلام دموکراتیک نیست. این بخشی از سخنان آقای محسن میردامادی در مجلس ششم بود، برگرفته شده از ویدیوی قرار ما این نبود در یوتیوب. شما میتونید با جستجو در یوتیوب این ویدیو رو پیدا کنین و به طور کامل مشاهده کنین. حدوداً 10 دقیقه است. اگر ندیدید توصیه میکنم ببینید. هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر این برنامه را مفید یافتید، در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً گوشا باشید و در اطلاع رسانی اپوزیتی سعیم شوید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی میکنند. تا دیداری بعد، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.